سلام. سلام خوبی باشی بدم. نامت. ما فیلم بردارگاه خبر مهندس نمیدونی رفتی تا کلانتری میدن کوهنه بازداشتشه دونه آزاد بیده چی بیده؟ امروز صبح داخل کلانتری خب داخل زندان دستچیه شنه داخل زندان زندان دستگیر شدنه؟ بله. الان رئیس جمهوری گشه؟ یکی با چه اینجا برد بیم مداره چه ده ساده آتیش زدی یکی شاید کار خوش باشی اونش داخل زندان نمی‌ای چه کاری چه تکنی الان باید می‌ریش استفیده الان می‌داد آچیم زندونی چه کاری چه تکنی و دستی جلو حالا چی خواهم مستنه بری باید من زندونی چی آزارش کنی ها خبر آزارش کن تا برای مست دور کنی برید مثلا طلای چند روز داخل زندان بودی؟ سیسه الان بدم سیسه به زندون آیا داخل ریش زندان استفیده زشتی آیا داخل زندان نبویه تحت فشار نبویه خب اما ما حق منی خب ما حق منی خب حق تبسم ولی برای پسته خیلی حق تبسم چی و الان باید مست باید پدرم بری الان خستانی مست بسونی خچهش من زندون به تا یه چند روزی واسه زندان با سند باید آزاد بویه مجبوری بیا بیرون بیای دنبال رضایت ما سمعت کاری ما کنی همین همیشه بلند که میلیو برای پدرم آزار کو یادت رو روزک خدا پدرم هرچی چه بویه بایی کرده بود یا سیمیانه کرده بود پدرمی اصلا این خوبی نبود چه با اون بوم زندون اون همین سرتیگم برای آزارش کن تا بیلت بری نه بالاخره یه جای جوری کنیده خب فعلا سب که تا یه چند روز داخل زندان بودی ایگاه اصلا بخوندرانی خواه پدرم داخل زندون بوی ستاو که مثلا بیرون یه جور داخل زندون بود بیا برای زاید بری تا آزار بود بیا بیا آسم پر چه دیگه زایدم ریخت آسم من پد چردم کنه نیستی؟ الان تو روزی که خب الان خب من هم بدونم پدرت حق داری خب الان به نظرت ما حق من نباید بسونیم حق خطری خیلی حق مونه بسونی ولی خب پدرم به زندون اصلاح حق بسونی چطوری خیلی مثل این که باید آزاد بوی باید و در بوی تام فچ بوی این که میگه باید بخته داخل سینیش روز شده؟ خب شده خوش کنم خب بگم الان درار سخو پدرت نه خب ما الان فعلا حق ما نسیرم مخو بعدش هم چی چادر تایزه؟ پدر من صادر تایزه خب چی تشیزه؟ خب ما اون راه ما این میره خواب دیر شو چون شاید اصلا پدرم خبر ناشته بود بخواه تو تابون مشکلش شاید اصلا پدرم خبر ناشته بود تو می رتله چی شکار پدر میشه و شکار بود نفره بچردی خب دو نفر هم شکارتون رو کردمه پدر میشه شکار بیا چی بشه الان مصابه؟ چند خب الان زداش بیا خب الان میخوام برم تی امین خب این امین باش صحبت کنم خب زاسوان چی میگفته باید برم ببینم اصلا فایتورا رو داده یا نه امین فایتورا داخل چادر سوخته هرچی با فایتور داشتم خب من نگاه حق تمسون برای حق هم خب هم خودم و پدرم بسیم خب الان تو چی پدر من بسیم زندون چی خواهد مستبری راه میایده یا همون زدمون میایدش خب باید برای آزاد بوی تا برای فیچ بود یا حق تبری ما خیلی نگاه حق تبش مسود کار چرت مستوش مسود
اصلا میگن کارچه خمه چیزی کارچه ما همش بیسونش میگن فقط زشت بومه رشت سفیده زشت داخل زندون بوی اما الان مدرکی هم ندارم باید برم پیش امین مدارکم جور کنم خب باشه بره مدارکم جور کنم برم دادگاه تحویل بدم خب بزنم سر پرونده خب که بتونم بزنمش بسونم خب یه سیم بزن باشم ما به خاطر آتش زدن صادق به دستور پدر تو بیده خب پدرم این کاری که نگه کار نیست شاید هم راستی گو این واقعا تو باور چیه دیگه مدنی شاید هم کار پدرم نبخواه ناشته بود شاید هم راستی گی چی بده شد برد بیمارستان اما الان دارم ما یه قدر دارم کرای سند که دارم برام من باید کرای سند من از چی بسونم تو بگو ما کرای سند من از چی بسونم خود ما زیرش اما بنی ویل کن اما بنی پدرت چقدر تونه فریب بده بالاخره پدرته درسته حق هم داری ناراحتیم برات ولی آقا ما چی کردم که ما منه بسم زندان ما چی کردم پدر هر کاری چه جانه شده داخل زندگی بس کنم باید من شکایت میشه شما زندون الان تو زونی پدرم ریشش سفیده بود خب ریشش سفیده خیلی باتی کار بچرده قبول داری؟ این کارش ها اشتباه بله باید کار میشه ولی باید تو کردم. خدا اشتباه کردی بازم چی کردم؟ الان باید پدرم داخل زندان زشتی الان همون برادران بفهمی چی تی کار کردی باید خب باشه تا همون برم پیش امین خب؟ مدارکه به جور کنم بزنم استاد پرونده بگه خب یه لحظه گوش بده استاد پرونده همه کارم انجام بدم تو مشکلی نه پدرت هم دستمزد ما بده آزاد بود مشکلی داری تو؟ این خواه باید آزادش کی تا دست مستبی نه آزاد نباید تو گم بدی توی دست مستبی سب تمام برم مدارکه به جور کنم بدش بدم خب قاضی نه بعد این کار انجام میدیم آخه ستاری خیلی مثلا خیلی برای هلا بیامو الان مطابقم کاشتی الان که پیه چی داشته بود امین خب برای شاید داشته بوی بگو اون سختنه هر بردش برای سختنه که تیم رو بیاد تا برم که تیم رو بیاد تا برم یه خورده هفته چی کنم زشتش بده من داخل زندگی برای آزادش کن تا هفته خوب تا بی باید آزاد بوده خب بس سب کن این چند روز سب کن تا بالاخره نگاه این چند روز اصلا نیوم بچه بزمونه بره الان چون رفتم به زندان الان شاید برگرده بیای بزمونه بده من دو تا دوار دارم چطوری برگردی بیایی خب باید تو رو زاید بی تا بیایی همه چی گوی یا یه خورده هفته چی کن حالا ما تا برند امیر الان فعلا یه روز سب کنم تا اون مدارکه من بشه جور کنم برم درس امین از امین بگیرم بعد فکر کنیم که آیا بتونیم آزادش کنیم که مزمنه دی یا نه اگر مزمنه دا مشکل نه حتی هفت داری؟ مزمنه بده هفت داری؟ من هم آزادش کنم؟ انا حرفی نارم ولی با آزادش کنیم خب باشه آزادش کنم مزمنش کنم آزادش کنم اوکی؟ خب باش خب فعلا تا ما برم امین بیایم من با خط امین داشتی مدارکه رو داشتم نه برای شاید که میشه داشت نه نمیدیو که محافظش بویه که چینه خرابش نکن پرواز بتام بیا امروز تو بله ولی با حق تبسون دیگه پدر به هم
حق داره ولی ما باید ازش بگیریم مسافرش کنیم. عنوان پدرش ناراحت است ولی خب این همه پدرش در حدش بدی کرد بازم خودبینی بازم پدرش میخواد هر چند باشه پدرش میخواد ولی ما باید اول مزد بشیم. راهش طولانیه. راهش خیلی دوره. ماشین هم نیستی با ماشین بریم. İşte mi bu ya? İşte Moğolyalar sırkar. Ya Allah. آقا امین سلام آقا نعمت حال است خوبی؟ حال خوبه؟ تشریف بفرمایید بیا داخل بفرمایید خوبی؟ حال خوبه؟ بفرمایید شما همیشه بفرمایید بیا داخل همیشه نظام که اونا امین یاد نعمت بفرمایید خوبی سلامتی قربون خواهشی چه خبر سلامتی شد کاری نرفتی موسیقا نه امروز ساعت این در نرفتی خوبی خب والا شو شانس بود بیفهمن خوبی؟ قربون را چه خبر؟ سلامتی چه کردی؟ همین علتش اصلا همون فایتورها بیشی گفتم فایتورها می سوخت نمی الان حقیقتش دیروز یه سرباز بودی مهندس دستگیر شد بعد گفت ما امین قبول دارم میگم امین قبول دارم برو پیش امین و اگه فاکتور داشتی و چی داری بیا تا ما مشکل ندارم الان اومدم تی همین 30 فاکتور رو اومدم داخل چادر سوخت نخواستم من کپی ازش میدم اما پاکران رو دارم اونجا هستشون داخل صادر گفتی کلاس صحبه کپی ازش میدم نه اما هستش میگیره مهندس اون پیشه تلام دیروز اومد آره دیروز اومد به خاطر که چادر رو سوخته الان حقیقتش دستگیرش شده نه امروز هم آره فیلم دار شده دو داخل چنانچه امروز داخل زندان الان من خواستم بودم این فاکتورال ایمه داشته بودم خیلی احترام حق می‌کنم ازش فاکتورال که همش ادامه دست خود آن نمیاد اصلا من چیزی یاد من چیزی چه فاکتور چه بیه که دست خود بیاد همش هم موضوع رو بدام بدم الان واقعا ما الان مهندسی گفت می دستمزد منه دیگه دادی حق منه دیگه داده به تو یعنی مزد منه دیگه چاچری که داریه خب دیگه امین من قبول دارم برو پیش امین من مزد دادم به امین نه اصلا یه وقتی گوهر نهار سیگو الان جنابالی ما یه معامله با مهندس شدیم ما ماشینمون رو بشتیم یه مقدار پول سه چند بشتن زمینشو برداشت اصلا ربط پول چیز مهندس به من نداد اصلا مزد ما چه ربطی داره
همه چه قاطی هم نکن ما هر حقیقت همون ماشین بیشتر همون زمین اهل آموزایی آماده من خودم بودم زمین به تو زمین باشه، گرفتی خودت هم بودی. آره مساله هم که من آوردم خب پای حساب شما آوردم شما هم سرک دادی پاس شد پاس شد کلن رسیداش هم داد آره خب بذار من این بیاد بکنم نه دست در نکنه بشی راحت مونه من بشی بذار تا من کمک شد نه نه بشی راحت الان همین حقیقتش من الان فقط این مدارچه رو اگر جور نکنم نیتونم حال بسونم انشاءالله نمیاد این رو ما هیچ رسیدی نه همیشه هم خود در جریان بی کلم به دام و ما آتش سوزی کلم سوخت یعنی من مصادره یه روز هم من بهم گفتی که ما نه کپی چیزم نه اومد الان چه کنیم ما به نظرت این ما الان به ما گفت الان مدارکه که بردار بیاد الان مدارکایی که ویدیو رو که نشونش دادم نشونه میزان سوان دادمه محکومش کردم خب میگه باز بهش داخل زندانه به خاطر آتش سوزی فقط مونده این مدارک سندم و چیزم سند و شناسنامه آورده بهم داده ولی نمیدونم فاکتورا آیا سوختنه یا برداشتشونه سوخت جدی سوخت برداشتن دست خودش چون میدونی من شک کردم تو شناسنامه و سند ازدواجم پیشش بوده من میگم حتما فاکتورا رو با هم وسیله های قالی و رضاگاز هر چی داخل چادر بوده هم پیششونه احتمال داره یعنی کار کرد اونا پیشش بوده اینا هم پیشش خب بفرما میگم من همیشه با مزاحم شمایی چه کاریشه؟ حقیقتش الان ما با هم دختر مدرسه الان با هم بحث شدیم با همی همسرم با مدیر نه با خانواده خود خراب نکن نه من اصلا کار ندارم میگه برو آزادش کن میگه خدا من حق من نگیرم چطور آزادش کنم من باید حق من بگیرم چه آزادش کنم به نظرت بله نه پدرشه میگه من پدرمه باید آزادش کن الان من اینا داخل زندانه این داخل زندانه اصلا کی میخواد حقوق ما رو بده مثلا محکوم شم کنیم محکومش با خودش بده وظیفه شده خب وظیفه چیه نباید زندان آزاد بشه چرا با آزاد شد بفرما میام خواهیم الان ما فرستادیمش داخل زندان الان مثلا چطور ما میخوایم حقوق ازش بگیریم اون با سند آزاد میشه درسته اگه سند باشه کسی باشه وثیقه بذاره آزاد میشه یه میره به قول الهی انشاءالله مثل درستی بود نه الان چقدر ازش طلب کنی تو؟ من الان نزدیک 6 ماه پیشش کار کردم اون ساختمون کنه صاحب شد بردش یعنی موضوع تایم نداد؟ نه مزدم بهم نداده الان اون پسر برادرش هم زندانه همون چی باید اذیت میشم؟ آره همون پسر برادرش الان آزاده بجوزم پیروز همون مادرش اومده بود هم گفت یا به رضایت بده خب رضایت ما دست مهندس حق حقوق منو بده تا منم رضایت بدم به پسر شما و همون خانم خوب کاری الان یه چیزیه الان مهندس گفت فاکتورات چیز دست من پول موزه دادم دست امین کجا داده من؟ اصلا خودم تعجب کردم یا بذار آزاد بشید یا پیشش مهندس کجا چی شد متاسفانه با بدشانسی اینه که ما اصلا به مدارکایی که مال فاکتورهای شن و سیمان و آجر و میگرد آورده بود اینا همه داخل چادر سوخت اینا بوده الان من قشنگ حقمو میگرفتم یا اینا دیگه مدارش بوده است آمین دست در نکرد من اینا بخوام شماده تو نه با دست رو نمیده این به ابتدا پس سیتنامی بازم نمیم این مهندس هم بازم که آزاد بود فامیلیش سنه هم بزنه و جیروش آزاد بود
تا تو رضا امیری اون سنن آزادی درست حتما حق ارزش بگیر باش که خیلی اون رو زحمت کشید کار شد من همین نگم 6 ماه از روی کار کرد آخر هم میتونه یه چیز پسر بگه آرمان میخوام اینو نیستی حالا به نظر یه چند روزی واسه زندان ها دیگه خودش رو فامیلش نه دنبالش او اخیری دیگه نمیدونم داخل چادر که من هیچی ندیدم مسجد باشه ویدیوهایی که دیدم از فیلم ها هیچی من اصلا دیدم ندیدم فکر کنم خودش برداشت نمیاد بردشو چیزوری مثلا شناسنامه و مثلا ازدواج برده فایتران نبرده خدا میدونه یه قضاوت انا یک میدونی اصلا داخل آتش سوزی سوختن شناسنامه اینا شاید مثلا تعجب میکنن مثلا چه کار کردن یا چه برنامه مثلا بدبختم که آوارم چه تموم زندگی رو دار ندار من هیچی خانه داشتم همین مدارک ها بودن که این مدارک ها هم آزاد بشه بعدم ولی تا روزانه بود نه سنه آزادی بود نه بابا خودش سنه بخوام بزنن جلوش نه فکر کنم سند بذارن آزادی بوده سنه بذار خیلی آزادی بود بعد سنه بخوام آزاد بشه باید جنابالی رضایت بدید تا اون سنه آزاد بشه درسته بعد باید الان من نمیدونم میشه کاری که میکردمه به خاطر فکر کنم چادرم بوده نه به خاطر دستمازم بوده چون سرباز گفته یعنی خودش آتیشی زده؟ خودش آتیشش نزده الان داخل ویدیو بگفتم خودش بگفته خودش بوده احتمالاً آره کسی چیز شده وادار شده گفته به آتیش بزنه الان نمیدونم با خدای اصلا منم چه روزی داخل زندان بودم خبر نداشتم خب باشه من برم یه مصاحبه واسهشون نه دست در نکنه پیش هم باشه برم برم دست در نکنه خیلی ممنون آقا الان من گفتم واسه پیش هم باشیم دست در نکنه الان نمیتونی این یه جایی مدارکات دوباره برام بیاری والا فکر کنم اصلا یادم میاد این فاکتورات سر از اون انتظاری بودن اینا همشون پای باز من کم شده اوکی شدن پا موضوع چند کرده خب باشه قربانم باشه گفتم پای تاشه رو تک دست در نکنه بابا ما باش ما همیشه نظام شده اختیار دارید ما کاری نشدیم استفاده ما برم یه همه کار چنین زحمت چشیدی آخرش هم بود خونه رو صاحب شده رفت تو دیگه خب باشه نه ما خدا بیرم خدا یا علی به سلامت باش نمیاد خواهش می‌کنم آمین کاری باری قربان آقا نمیاد باش قربه برم آقا دست نکنه باشه که اختیار داریم خدا حافظ یا علی به سلامت تمام امیدم به همین مدارک نه همش چی بشو کرده یکی میده اون رام احمق بازی برو بیلو کیو؟ دی کیه؟
با صبر چی میارم اصلا اینجا خجالت اصلا صادری ما چشم باشه اصلا صادری ما چیزا تایزدیه نه اینجا خجالت هونی چشم بچه باشه باشه چه چه دی ما یه باشه غزاله بس ها چی بسش زندان جو خب حق شیخا ها خود شیخ سب کن کار چردم با شوریش شو سفیره خب تو بسش مزندو خب چی چادری ما تاشش نه داخل چادر کنه جو چون تشه زیرم با کی بردشونه خب تو غیرتی الان فیلم چه داره کار خط ابلهه ای چرا جل نکن منو معمول سر منو معذر خاله یا الان آبرو با او تا بردی اون مشه آبروش بردی روش سفیره بردی بیا این خسارت تو عمق این خسارت او صادر ایدم با او شبرم من این آزار کردم زندو خسارتش هست خسارت چیزه چادر ها هر چی وسیله داخلش میره بس ما کنه برد با کی بردشه نه میخوام نه صادر صوتی امول بنی عمل به این نکن این حسن بنی چی کار کنی با او خوش بره پیکار چی کار کنی با او خوش غلط تو بس زندو بله مترپی ناره متعنا تحت تعقیبی از این شرط بکن نیست کنه چه شرط تعقیب ایدو ما آبرو با اوش برد من شهر برس شما زندو بیا خسارت تو صادر ایدم بیا تا هم زندو آزای کامت رابطی نداره بذار بره پیکار برا خود خجالت تو خجالت میشه که رفتی چادر تجزیریه عوضی من از این شرط بکن بیا تا برم رضایت تجبره پیل صادر میدونم زشتی زشتی چه بود تو زندو زشتی نه الان اومه سیچه الان عزیز سیچه برازیل و رضایت تجبره چی رضایتش بره امول بنی رضایت به چی بره بابا بوش خب باوش بره این آقا رشی ما رفتم شکار کردیم خود خب ما حق میخوام ما حق میخوام خب سیچه رضایت کنم تو چه چادر آتش زدی تو من زنده شما ما صوت کنش به زنده کی زنده امول بنی خب زینه می نه که کوی از زینتی تراتیو هو از بردش من این عقدش وزو نبردم وزو برده خب باشه ایسه بیا ایسه آبرو با تو رفت من شهر بیا کتابه من پاسگاه اینی نش بره و رضایتش بره طوری نیست مشکلی نداره رضایت شیدم بگو خب رضایت بشیدم بدی بیه شهر چه شهر حقوق مزد من باید بری 6 ماه رو کار کردم 6 ماه کار کردم خرجی نیدا صبر کن خرجی کی نیدا تو به چه کاری چه دوستیش کارگری چه دوستیش ده خرجی تو مشکلی نداره من مثلا اهل دعوات نیستم من چادر تش نزدی چادر مال دخترمود بی خب تشریدی تو مو بیاد خب این ری از اون داخل زندان با مهندس صحبت کنیم 6 ماه رو کار کردم 6 ماه مزمن ایدی هر چی خسارت بردم چادر من همه چی من ایدیم خسارت من ما هیچی و داخل و صادری ما و نیدی اساسا کی برد من اونو چی بردشو فقط ما رفتی تا هیچی داخل داشتی هیچ نکن این کلکل درویل تیم نکن متنش ناسوت چه آدمیه اصلا بای باشه برو هم یه میده بهش میگم مشکلی نداره سکن مشکلی نداره ما تو الان یکی سب کن آره زنگ زنا چالپریا منو ما سب تعدیل نکن ولش کن یعنی دوی یه میاد ها منو دعوا کنی منو می دعوا کنی از این شرط بکن وایسه ولش کن تعدیلی کنه ولش کن برو از ایرو گم گورت گم کن از ایرو گم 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 بو از ایرو خدا شرط بکن از ایرو آبرو با تو بردی تو یه پیای و جپوی و ریشش و سفیر مزندونه تو اصی بایو بخو تحت تعقیبی ما همین به همین روزیام آزاد بیا به روزا کش به همین روزیام دستیر کنم برو از ایرو این زمینی چیه در از میمونش زمین مال یا آقا زمین به طرف دینا از ایرو که بود نمت همین یکی باید گفت نمت زنج زنو تانفری های کنه میگنی بهم برو از ایرو برو بابا تو آن زاج از ایرو که مو عوضی شرط بچن از ایرو برو سند او داتو با شناسانه چی خیده خب اون مدارکه که بردی سوختی هم بیاد بیار کومه داشت مدارکه که داخل چادر میره فقط ما سند بردی خوب شناسا میده چومه داد همش خود بردی نه من نبرد همش خود بردی برو بیا شو مامو چه درو مکو تو خب رضایت دیدی کو یا نه
ها یا نه؟ ایگاه تو که تحت تعقیبی خب آمو فرستان زندان خودم باید بی آبا زندان نه نیکو کنی تلفن می‌زنم. برو از زندگی بابو بلا پکاره یه بیلا رضا دیدی یا نه؟ رضا دیدی؟ برو گفت گون که از ایرو زمین کنی ریره. اون سکون بو شیشه نشکنم. زمین کنی ریره. زمین کنی. به تو رفتی نباشه زکی یا من زمین من تو آبرو با او تا بردی. ایسا مشاهده بشی خنده. ریشه شو سفیره مزندون. زکان بیا گول هیکل تم بخه از ایرو شرط بکن همین امروز و فردا فوش به دستیاری تم یارم زن داره فاصله بیا. همین اون روز می هیچ کاری رو نچیدم. ویدیوات معلومه برو بیا باش. ویدیو معلومه نه. باش فقط نه من منتظرم من فقط به خاطر منتظرم چون خوش به دستیاری تر بگیرم فقط همین امروز و فردا تا ببینم چه دستیاری ما تو کوهستان اینی که نام زنده ای اصلا من شهر نی اسای کن بدی مو من تهت بگم او به مدوسی ری او رضایتشی نرم و ملوسی چه؟ او سما با متعفی ده گفته بر رضایت باش دارم سیت بلش کو بیو بلش کو یه خیلی تازه من پاشت مدیریت داده خیلی یادگاری کو نبی میره هی گم خدانا میشه رای چیکار کنی خدانا از یاتا وقتی راشی تو چایی تقامیش اینجا نمیدیم ما داشتی دیگه ندادم اصلا دیگه مدارکایی که تو دیگه همون مدارکا بود یه هم ما تصمیم درسیر کنیم فعلا یا خدا جایگاه مونه دونه ده یا اینی که به طبیعت غلطی هیچ غلطی نیست درختش کنم باش میرسی بهش داخل داخل یعنی مدرش نمانه فتوکپیش نمانه نه پیچ هست اصلا ما بودیم تمام امیدم به مدارکت یا متاسفانه مدارکتم اصلا کنه نه آره مدارکتم امید کنم بده نه آره همونو اصلش بیره دست کنی خدایی تیم دست نیستی Taşın ötesi. Bir de burada kal. Nasıl gene? Bir de ötesi. اه بچه‌ها اینو ببینید اینو خیلی همون می‌کنه استفاده کنید نه بعد Yükseliyor. کونه نه خیلی تشش می‌کنی چی چه فکر کنم این اما منی و مدارک‌ها و اینا امیدوارم نسوختشون بوده شاید اصلا همین دروی کنه مشه بردنه تو این شناسامی رسیه بی اونو ننیسی الان یوم بیایی گردی چه؟ چیکه بیا برای رضایت به پدرت آزاد که خزانه میشه شی کارش دی فلان و بمانو دی هستن میگه خزانت تو باید بکشی که اومدی رفتی صادر ما را آتیش زدی های روشن نیبود مالی های زمینش فهمیتی ایو بیا برای اینو دستگیر کن ایو بیا برای پدرت آزاد کن خب آزادش کنم ببین یه جایگاهی من از کوه پیدا بیام یکی دام حتما پدرم داشتی ها پدرت خب زندانه هم زنمو شا هم دونه خوب منش خطر سلام یه چی راستی بخریم ما ببینیم بعد تا برم خوزه سی سال تا بریم روشنی یا روشنی بود خفش مکو روشنی اینو خوبه اینو سی Baytsın. Ne bu ses? Ne bu ses?
دیدم پای من اینه بوسش هفت خوبیتش اکتری اصلا بوسیدم ده بودم خب میشه خب بساز شو نمیدونی تاش بیو اسه بیو او پلاستیک هم بده غزل ها واش چلا بیا هذا بیو خیلی بیو Teraz pani sędzia. Dobra. Nawet były go za pomóż mi, to go za pomóż są tutaj. آره اشغالی لیلی سپر انقدر دیگه بیو داخل دیگه تا آشغاله ده بسوزم Tiyana deri babayı. شاید سکنیتی هم دستمونی سی همو امینه همو بنیامی پیشنهاد به ما دا ها گچه؟ گاهی خیلی حق تبسونی بذاری چند روزی داخل زندون بوی تا با سند فامیلیش رفتن آزاد شدن یه اون موقع مجبوری که با رضا تخم فراهم کنی البته سی جریان جادو یعنی مدارکه خوب مدارکه خوب ما اصلا اونی چی بشو کردیم تا برم میام فردا نازش کنم چه میشه کوش تا برای بیرون ناراحت نبود نگران نبود اما بنیش
بذار دقیقه چند روز داخل زندان بوده خب که حداقل حقمونه بسونیم. بیام گناه دار الان باید این رهام داخل زندون بیه رام خب رام ما شکایت کردیم سرباز ما نه دستگیر کرده همین هم ما دنبال شکایت نه شکایت کرده بگه هنوز حکمش نیومده همین طور نیست یکی تون دستگیرش کنیم باید حکمش بیاید اما برم بیرون یه مقداری به هم ریخته اما برم بیرون یه مقدار بیرون تنیس کنم پیاده خوبی؟ سلام خوبی؟ ها؟ پیاده صدام قشنگه؟ بزرگ؟ رحمت چه دنبرم بکنمش دنبرم بکنمش اندازه که تو اومدی حقیقی برای تاییز تو رو بورش کن نکن Sei goziarto? چی کنی؟ ها؟ تمیز کنی
همین جلو رو تمیز کنیم. لا لا نمیدی؟ همین پلاستیکی ده سوزه. همین پلاستیکی ده بسوز زم شکم بسوز. بسوز شکم ما. درستشون خیلی زکی خیلی آماده؟ تا دسته به بشورم بیارم. رضا تعبیر دستم شو کسی که بیا بده. برای تامو بیارم شما. دستش هم شو کسی صوفه پاک کنم باش خب شما الان دستش شروع میارم. بیا تا یه پاسه رو بیارم. بشی باشه بشی دانی خواهشی بکنم غذا نبیا او باید دادا بده دسته شستی؟ باید چرا این اتاش نمیشه بیا ببین از خواهش اتاش نمیم؟ هاد برم برش بیایدو تشکر کنم ببین یا خطی خیلی بخیلی آن خیلی؟ نه عزیزم یا آخی همونی خیلی؟ همونی؟ نه سبحات أوصل وصلت أو بس غذاء أو مكان تشيك ناصي؟ خم تشکر ناسی بیارم چی تشکر؟ خم باشه جوزي نبي جوزي يا جوزي نيدوا تو گوجه خیلی تخمر Tu vois? سب غذاء أو مخز يا تعرفي؟ بگه تشنه مویه بوی باید بخیریم نه؟ ماشي خير؟ همشه بهش دام ماشي ستيارة شو تقدم الحين؟ باش دبنا يكسرون ستيارة همه که؟ چی بخواه چی تخلص؟ ای آخرین خداحافظ مبابرة سلامات خداحافظ سلامات غزالی عند آی پیاده دل باز کسی غزالی خمره بده با دعفوی تکوه فکری؟ مواظب بود ها؟ غزال خداحافظ